صفحه ساختیم. دست گذاشته ما در قسمت تول بار قسمت مفتول و آرتبورد کار کردیم. ما یک صفحه ایجاد کردیم. کنترل با او فشار میتونم یک عکس انتخاب میکنم. مثلا این انتخاب میکنم. اینجا به این شکل یک ربات است. قسمت بعدی است rectangle marquee tool. rectangle marquee tool ای به شکل مستطیل سلکشن است به شکل مستطیل. این عکس ما فرض میکنم ما به شکل مستطیل میره. اینی اندازهش میخوایم کپی کنم. از این طریق میتونم مفتول انتخاب کنم بالای از این را درگ اند دراپ کنم. از این قسمت کش میکنم بالای صفحه خودم. قسمت سایز برش اندازه می کنترل با تی فشار میتونم. قسمت سایز اندازهش انتخاب میکنم. انتر فشار میتونم. پس با شکل مستطیل یا رکتنگلر این رو میتونی کار کنی. این ما کنترل زد میکنم. از دوباره در این صفحه میم در این صفحه میم دیگه اموز شارتکت کیش چیست؟ ام است. ما اگر در برش بیم ام بزنم باز مرا در امو مارکیو میبره. دوباره انتخاب میکنم کپی میکنم یا دیگه پیستش میکنم. دیگه سلکشن ما الیپتیکل مارکی تول. الیپتیکل به شکل دایره. این رو من انتخاب میکنم. این شکلش فرق میکنه. این به شکل مستطیل است. این به شکل دایره است. از این قسمت من آلت انتخاب میکنم به این شکل که همون سلکشن من منظم بیه. من سلکشن خود کنترل جی میکنم یا شفت میگیرم که اندازش درست بیه. به این شکل من اندازه سلکشن خود تعیین میکنم در این قسمت با شکل دایره. از طریق رکتنگلر هم میتونی مثلا یک شفت بگیری یک دیگه شکلش تغییر بدی. من اینجا یک شکل ایجاد میکنم. حالا شفت میگیرم که می اندازش منظم به از چند طرف. اینجا نهایت شکل ما نشان میده. اینجا بخش اول خود شکل که سلکشن کردی. نیو سلکشن اگه کلیک کنم این سلکشن از بین میره دیگه سلکشن ایجاد میشه. فعلا ما که سلکشن کردیم بخش بعدیش هستن add to selection. ما اینمی قسمت ما سلکت کردیم میخوایم اینی بخش های دیگه هم که دیگه آمده این را هم ما اضافه کنم. از اینجا شفت میگیرم شفت کلیک میکنم همراه چپ کلیک به این قسمت کش میکنم. یعنی می سلکشن هم بر از اون اد شد یا اضافه شد. این قسمت دیگهش به شکل برعکس است. برعکس سابترکت میکنم یا از این قسمت همون سلکشن ما را از بین میبره. آلت فشار میتونم کش میکنم پس تمام این قسمت اما قدر سلکشن را که انتخاب کردم پس دوباره کارش برعکس است. اینترست سلکشن ایران میتونی از سلکشن تا اضافه کنی یا کم کنی به این شکل به شکل سابترکت. بخش بعدی از فدر. ما سلکشن خود کم پایین میگیرم. در این قسمت فدر نرمی را میگه. از این اندازه نرمیش انتخاب میکنم. مثلا یک 1.8 پیکسل
ما نرمیش انتخاب کردم. منظور از این چیز سلکشن فدر از این 4 گوشه از این سلکشن است که به چی شکل تو سخت بیا یا شکل نرم بیا. ما این انتخاب کردم، مفتول انتخاب میکنم، وی را فشار میتونم با بالای صفحه خودم اینجا اضافهش میکنم. حالا معلوم نمیشه، من بگراند خودم رنگش تغییر میتونم با شکل با این شکل. ما در این صفحه پس دوباره میم فدر را زیره سلکشن فدر ما بیشتر میکنم به این شکل. مفتول خود انتخاب کردم، بالا از این صفحه رفتن دراگن درابش میکنم. به این شکل یعنی ریکتنگل که انتخاب کنیم 4 طرف ازی به شکل نرم آمده میره. به شکل از طریق فدر میتونی اندازش زیاد کنی یا کم. ستایلش از به این شکل فیکس ریتیو است، از قسمت میتونی وید هایدش تعیین کنی یا اگر ماسک اضافه کنی میگه سلکت ماسک. این 4 طرف یگان عکس میتونی تاست ماسک پاک کنید. فیکس سایز خودش است، نرمال به شکل نرمال که ما آورده. ما این شکل خود دوباره پس که انتخاب کردیم مارکی را پاک میکنم. پس دوباره بالای مارکی و الیپس انتخاب میکنم. این عکس من حذف میکنم، بسته میکنم، چرا باز فشار میتونم از این قسمت این عکس من انتخاب میکنم. فدرش هم من حال تعیین میکنم، از این قسمت میگم به این اندازه باشه. شفت یا همین شفت انتخاب میکنم، همین شکل وی را انتخاب کردم و همین شکل از این قسمت انتقال میتونم به این سر. به این شکل میتونم از این کافی داشته باشم. به این شکل دو انتخاب کردم، کنترل با فشار دادم. به این شکل انتخاب کردم، از اردوش کنترل جی میگیرم، وی را انتخاب کردم، کش میکنم با پایین. به این شکل میکنم چندین شکل استفاده کنم با اینمی شکل الیپتیکل یا شکل دایره. من اینا رو بسته میکنم، کنترل با دبلیو، کنترل با شما میتونه اگه عکس بعدی رو من اینی عکس میخوام در صفحه داشته باشم، کنترل با مثبت. بخش بعدی از سینگل رو مارکیو. سینگل رو وظیفه‌اش است که یک خط هم اندازه. یک خط هم ما این قسمت یک لیر انتخاب میکنم بالای ازی و بالای ازی امی سلکشن خدا انجام میتونم. یک خط میگه باشه، این را فیل میکنم، رنگشه با چی رنگ؟ رنگ سفید. رنگ
رنگ سفید انتخاب میکنم. نسبتاً سایزش رو بزرگتر میکنم، کنترل با انتر، مفتول میگیرم، کش میکنم، میره یک کاپی، آلت میگیرم، کش میکنم، در این قسمت یک کاپی می داشته باشم از این خط خود. این به شکل افقی است. به شکل عمودی هم میتونیم به این شکل سلکت کردیم در یک لیر جدید. اینه من فیل میکنم رنگش سیاه. به این شکل کنترل با فشار میتونم یک درس افهامتش زیادتر میکنم، انتر میکنم، از امی مفتول ویر فشار میتونم با آلت فشار گرفته کش میکنم. از این قسمت یک خط دیگرم کاپی میکنم به این شکل. از این قسمت باز فردا